جمهوری اسلامی ایران اظهار سپاس و امتنان نماییم که فرصت را در اختیار ما گذاشت تا پیرامون مهمترین و دردناکترین مسئله منطقوی اسلامی و انسانی بحثهایی داشته باشیم. همکاران عزیز، ما و شما زمانی گرد هم آمدیم که هر لحظه، احتمالاً همین لحظه هم که من سخنرانی دارم، جوان فلسطینی ساکن در غزه مظلومانه به شهادت می رسد. مادر داغدار می گردد و کودکان بی پدر و مادر می شوند. این دقیقاً 78 روزی است که قتل عام بی رویه و نسل‌کشی اهل غزه جریان دارد و جهانی که داد از حقوق بشر، ارزش‌های انسانی و آزادی و عدالت می زنند نظارگر این قتل عام وحشانه است. با این حال ما در عصر بزرگترین تناقض‌ها به سر می بریم. در جهانی که کشورهایی به بهانه نقص جزئی ترین حقوق انسانی و یا هم به دلایل سیاسی، اما به کارگیری بحث حقوق بشر مورد تحریم‌ها قرار می گیرند، اما در عین زمان نسل کشی بی‌وقفه‌ای یک ملت توسط رژیمی که از تمام حدود و معیارهای انسانی در جنگ پا فراتر گذاشت مورد کوچکترین ایراد قرار نمی گیرد. در وجود ده ها کنوانسیون پیرامون حقوق بشر و مسائل انسانی در جریان 78 روز نزدیک و 20,000 انسان که بیشتر از نصف آن را خانم ها و کودکان تشکیل می دهند نسل کشی گردیدند. اما همین کنوانسیون ها در عین زمان در موارد دیگر به دلایل سیاسی و ابزاری مورد استفاده قرار می گیرد. سروران عزیز، به این وضعیت آیا نظم حکیم جهانی کنونی که اساس آن بعد از جنگ جهانی دوم گذاشته شد به این همه تناقضات پاسخگوی نیازهای انسانی قرن 21 است؟ آیا می شود عقل و خرد انسانی قرن 21 را با این همه رفتارها و دوگانه و معیارهای چندگانه به بازی گرفت؟ من فکر می کنیم که وجدان آگاه و بیدار بشری را نمی توان به این چنین رفتارهای دوگانه قانع ساخت. ما نیاز به نظم نوین جهانی که استوار بر عدالت و برابری باشد داریم. در نظمی که از هیچ حق انسانی و یا هم کشوری چشمپوشی صورت نگیرد و امکان استفاده جویی های سیاسی نداشته باشد. نظمی که به جهان صلح، عدالت و ثبات به ارمغان بیاورد. چه بخواهیم یا نخواهیم، بگویم یا نگویم، وجدان انسان امروزی را نمیتوان با این همه تناقضات خوابیده نگاه داشت. پس از نسل کشی فلسطینی ها در غزه و آزاد گذاشتن دست رژیم صهیونیستی، این تناقض بزرگ دیگر به حد کافی روشن گردیده است و با این وضعیت شکل گیری تغییر در نظم جهانی حتمی است. خیلی مسخره است وقتی دیده می شود کشور من افغانستان پس از بیشتر از 14 تهاجمات کشورهای بیگانه و جنگ و حرج و مرج وقتی به سوی امنیت و ثبات گام برمی دارد با بکارگیری حقوق بشر مورد تحریم ها قرار می گیرد. انسان افغان چگونه می تواند به این معیار دوگانه همسو باشد؟ امارت اسلامی افغانستان به حیث نظامی که از مت مردم خویش برخواسته و با نصرت الهی و پایداری و استادگی مردم مجاهد و قهرمان افغانستان توانست اشغال 20 ساله امریکا و ناتو را در افغانستان و پایان برساند، امروز درد و رنج مسلمان فلسطینی را با دل و جان حس می کند. ما که سالها است قربانی تناقضات حکیم بین المللی هستیم، بیشتر از هر ملت دیگر در درد و رنج ملت مسلمان فلسطینی خود را شریک می دانیم. مسئله فلسطین تنها به مردم فلسطین خلاصه نمی شود، بلکه قضیه عربی، اسلامی و در نهایت انسانی است. هیچ انسانی آزاده و باورمند به عدالت و ارزش های انسانی نمیتواند مظالم رژیم صهیونیستی بر فلسطین را با بی‌تفاوتی نظاره گر باشد. جلالت معابان.
امارت اسلامی افغانستان و حیث جزی از امت اسلامی مظالم جاری رژیم صهیونیستی در غزه و فلسطین اشغالی را همواره محکوم کرده است و مبارزه ملت فلسطین را بر اساس نصوص شرعی و حقوق بین الدول یک امن مشروع و قانونی میدانند. امارت اسلامی افغانستان به مثابه پاسدار ارزش‌های اسلامی از کشورهای تاثیرگذار جهان اسلام خواهان ایفای نقش موثرتری در پایان گذاشتن به کشتار مردم بیگناه فلسطین توسط رژیم صهیونیستی و مسئول دانستن رژیم صهیونیستی است. جهان اسلام باید یک پارچه و متحدانه صدای آزادی فلسطین را با روایت مطرح مبدل نماید و تفاوت دیدگاه های سیاسی را در این قضیه راه ندهد. ابتکار امروزی جمهوری اسلامی ایران قابل ستایش است، اما هنوز هم نیاز است که کشورهای بیشتری در منطقه دست به کار شوند تا بتوانیم جلوی کشتار بی‌رویه مردم مظلوم فلسطین گرفته شود. این تلاش ها باید تا زمانی ادامه یابد که مسئله فلسطین به حل دائمی و عادلانه برسد. راه حلی که در نتیجه آن مردم فلسطین دارای دولتی شوند که در سرزمین تاریخی فلسطین به وجود بیاید. امارت اسلامی افغانستان در محدوده تواناییش اماده همراهی جهان اسلام در این امر انسانی و اسلامی می باشد. تشکر از توجهتان و یک بار دیگر سپاسگزارم از وزارت امور خارجه جمهوری اسلامی ایران بابت فراهم آوری این فرصت. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. کار نیستم، وظیفه هم داشتیم و کارم فعلا در شعبه بری بیادر هستید یا قمپرستی میندادن یا یکی چیز دیگه است نمیگیرند یا واسطه است از بجای یکی دیگر را میخواه یکی چیز کن. خودت دیگه ایم تو میبینیم، من تنها نه، تمام به شمول جوانایی که هست انشالله که امارات اسلامی افغانستان خوصا با جوانا خیلی وقت کرده و خدمت هم کرده. دمین را میگه رای هم لاساله بود دیگه رهبرها بود راست است. ولی این خانه کل زورمنده های میجا بود، یک وقت خوب شد گم شدن یا این وطن فروش ها که از میجا خط سیر گرفته میشد برشان تا با اونو میجا موترهای بود با می مارشال خط چیز سیر مارشال بود، خانه مارشال و دیگه و از کل همی کسایی که وطن در جمهوریت فروختن و کفر آوردن امریکا را 21 سال قرارداد کردن یا کفر که آوردن با کفر 99 رقم جنگ سر مسلمان زد. با نفس ما چیز کرد، با خوردن ما را تغییر داد، را رفتن ما را تغییر داد، وسایل آورد. میبینی موتر، یک وقت موتر نبود، نه مثالش وسایل های آورد. نه تکنولوژی، تلفن بالاترین یک موزر است، تلویزیون، در تلویزیون ها حال شکر الحمدلله هر دویش منفی و مثبت داره. تلویزیون ما در تلویزیون حتی توبه کردیم، خدای توبه کردیم، لبدلب دختر ایدیمی را که طفل میدید چشمش بارا نمیشد، ساعتی ساعت میشد گمراه. خب مردم افغانستان اینمی بخیر انشالله که دست به دست کنن. امارات یک حق است، بیبی اگر یک رو پیسر یکی باشه بیا بریم، اگر حقت گرفته نشد اینمی حق است. حق خیلی چه رقمه؟ خداوند گفتم کسی که دی خاک خیانت کنه او را گم میکنه. این حکومت غریب است، این حکومت است که میبینی همگی یکسان است. امروز کار میکنی میخوری، به سبایت نداری پس انداز. و دیگه حکومت واره خودش سواد نداشت. نه خودم بسیار جای کار کردیم، مدیر ما در دفترهای حوزه کار کردیم، مدیر ما سواد یک نامش نوشته کردم، میتونست یک امضا میکرد و رتبهش جنرالی و از ما که سواد نداشت، من راپورای تلاشی را خودم نوشتم. بخیر باشین، با عزت باشین، مفهم دیگه بخیر باشین. شما هم همچنان خداوند افغانستان آرام داشته باشه، آباد داشته باشه، آباد داشته باشه. دیگه جوان ها شما جوان ها موفق و سرشار باشه. جوان ها از امی خواهش دارم از شان اولا درس، دوم ورزش، سوم خدمت به پدر و مادر. بخیر باشین. اولا خدمت به پدر و مادر است که مهمتر است. بعد از او دیگه یک راهی برن که آینده ساز باشه. بخیر باشین. بخیر باشین همچنان شما. هموطنان مهربان، قسمی که شما مشاهده میکنین در کنار ما انجینر صاحب از بیشترین معلومات این سرک از انجینر صاحب میگیریم. السلام علیکم. و علیکم السلام، خوش آمدین دوباره. انجینر صاحب خسته نباشید. تشکر، سلامت صحتمند. زنده باشین، آرام باشین. باشی. سلامت. از کار کرده شما، از فعالیت های شما بین دای ماشینایی داره، باز هم خودم معرفی میکردین، در مورد پروژه میگفتین که چقدر پیشرفت کاری داریم تا فعلا. تشکر، سلامت باشین. عبدالباسط بارق هستم، سایت منیجر پروژه سرک بادامباغ. طوری که شما در تصویر میبینین
فعلا ما در کارهای استراکچر قرار داریم، یعنی کارهای ساخت جوی کناری این پروژه را آغاز کردیم. دیگه به توکل خدا او با هوا مناسب باشه، تلاش ما می است که زودتر بتانیم ختم بکنیم. فعلا کار چقدر پیش رفته اینجا؟ ما نظر به فیصدی اگر بگیم ما تقریبا 100% کندن کاری ما را تکمیل کردیم، ولی کارهای استراکچر ما را تازه شروع کردیم چون آب و هوا مناسب نبود و بارانی بود. دیگه نمیموند که ما کار ما را شروع بکنیم و فعلا دیگه شروع کار استراکچر ما است. فقط کانالا کار جریان دارن؟ دقیقا بله بله. در مورد عرض طول سرک میگفتین انجینر صاحب، عرض طول سرک چقدر است؟ باز هم بیندا معلومات کافی حاصل کنم. تشکر، سلامت باشین. چون قبلا هم یادآوری کردم و فعلا هم یادآوری میکنم که این پروژه از چارایی سرای شمالی شروع میشه الا چارایی حصه دوی کارت پروان ادامه داره و طول پروژه هم 3288 متر است و مرکز تربیه اطفال است. این در تصویر اگر ببینین این هم یک از موانع جدی است که مانع کار ما شده. تقریبا 9 مترش وارد حریم سرک میشه که باید از حریم سرک دور شوه که او استقامت هم پیاده رو است و هم جویای کناری است و مسیر وجود داره که باید ساخته شوه. فعلا زورمند نیست، ولی تا هنوز امی ارگان ها یا امی ادارات اقدام برای دور کردن این موانع نکردن. ما هم دیگه از اینجا برشان صدا میزنیم که همین موانع را دور بکنند که سرصدای مردم هم دور شوه و کار ما هم پیشرفت بکنند. ختم پروژه چی وقت است؟ چون میاد قرارداد 12 ماه تقویمی است، باید در بله یک سال که باید در مدت هم یک سال باید پروژه خاتمه پیدا بکنه. ولی نظر به موانعی که وجود داره فکر نکنم که تا زمانی که بله تا زمانی که موانع از مسیر سرک دور نشه ما گفته نمیتونیم که در یک سال ختم شه. السلام علیکم. و علیکم. آی صاحب خسته نباشی، خوب هستی؟ صدمن جان جور است، بخیر خوب هستی؟ جان جور بخیر هستی؟ چی میکردین جای صاحب اینجا؟ چوکای من پارک شیشه نمینم اینجا سایه است. اینجا مکمل تخریب شده. هر مکمل گفتم تخریب شده اینجا. تخریب نشد تا وقتا خالی تنوز چیز نکنم اما سایه رو بگیر و نمون است که بیشه نمون. فعلا کار بازسازی همی سرک شروع شده از سرای شمالی الا مسجد ماشال میگه خاتمه میابد. چقدر خوب شد؟ بسیار خوب شد، بسیار خوش هستیم ما، بسیار زیاد خوش هستیم که همی سرک ما جور شد خوب شد از این خاک و گرد و بگیر و نمون ما محافظت شده. بعد از چند سال شاهد هستین که کار بازسازی سرک شروع میشه؟ بسیار وقت از دورانم دکتر نجیب که 11 بود تا اینم تا اینم امارت این خدا خیر بتیره که این اقدام کرد سرک ما رو جور میکنه. کاکا جان چرا دای 20 سال جور نشد؟ پیسه هم زیاد بود. پیسه زیاد بود، کلگش هم غاصه بود که پیسه را گرفتن هر کس دم راز خود زده دیگه نفهمیده ما ایسا میگم این رای امرالله صالح و دیگه از پاییم بود، از امرالله صالح بود، از بسیار نفر بود از این سمت شمال اینمی سرک بود، اینمی یک سرک بود و رهبر میگفتن چرا سرک خود جور نمیکدن؟ نه که تینم اینجا خواهی تاو بود، قر قل بود، تر چیز بود، مهمون موتراشان که میامد هنوز سر مردم اگر خوشی دیگه هم میکدن. همی ساله؟ همه ها این همی موترهای پایی مو بگیر و نمانو کلید. اینجا میره در نقشه؟ شاید برا، شاید برا، یک نصف شاید برا. مگه یکی از پلانهای شهید سردار محمد داود خان بود؟ هست، راست می، یعنی پلانها کت کلش از اونو مستد. داود خان ندیده بودین کاکا جان؟ بله، چرا ندیده بوده؟ من در دوران داود خان عسکر بودم. چه رقم آدم بود داود خان؟ بسیار خوب آدم بود، بسیار خوب آدم بود. دکتر نجیب و داود خان بسیار خوب مردم بود، بسیار. مگه یک پلان 5 ساله داشت، یک پلان 20 ساله؟ راست این 20 ساله شال تبدیق شد. ده 20 سال نشد متاسم؟ نه نشد، 20 سال نشد. حال خوزورمندان هست؟ نه حال هیچ گپ نیست، هیچ گپ نیست. حال فضل خدا کاری سرک تکمیل شد و رفت آمد چقدر نزدیک میشه طرف کدسنگی و شار؟ بسیار خوبش میشه، خدا خیر بتیاره، خدا خیر بتیاره. حال امارات چند نمره میتی؟ چند نمره میتی برشان؟ امارات 100 نمره از خاطر این سرک که بسیار مدت تکلیف بودیم دی سرک، بسیار زیاد تکلیف بوده. بچه ها من کارو بار میکنم؟ بله. خودتان بیکار هستن؟ مخروی سفید هستن، چی میشه از استمون؟ چیزه نمیشه؟ یک تعداد ریسفید ها متاسفانه بزرگوار هستن،
مجبور هستن کار کنن. حالا ما چی کار کنیم؟ کراچوانی ما نمیتونیم، مالکش ما نمیتونیم. بچه ها میجه هست؟ بله. خوش شکر که بچه ها کار میکنن. کار میکنن بچه ها. همه خوب است که خصوصا فرزندای امروزی، اولادای امروزی باید قدر پدر و مادر را بفهمده. نه دارن فضل خدا. ما شکر گزار هستیم از اولادای خود. شکر. کاکا جان، کاری سرک تکمیل شو انشاءالله، بعدا مردم هم مسئولیت داره در قبال نگهداریش. چرا نداره؟ 100% داره که